عزیز اکنون توجه نمایید به برنامه اختصاصی به مناسبت 75مین سالگرد استقلال هند. شنونده های عزیز، مایه خرسندی است که امروز ما هندیان بر آستانه 75مین سالگرد آزادی هند قرار داریم. یک محیط پرجوش و جنب فراوان در سرتاسر شبه قاره هند حکم فرما است. هند این جشنواره 75مین سالگرد آزادی را به عنوان آزادی کا امرت مهوتسو تجلیل می نماید. برنامه های مختلف و گوناگون برای برگزار نمودن این جشنواره در کشور ترتیب داده می شوند. بخشیداری این فرصت را مغتنم شمرده یک محفل شعر و ادب برای شنوندگان عزیز ما در استودیوی آل اندیا رادیو آراسته کرد. شنوندگان عزیز، بیایید به طور مجازی در این مشاعره به ما همراهی کنید و از شعرهای زیبا و پرمغز لذت ببرید. باید متذکر شود که در این نشست شعری به علاوه همکار ما دکتر احمد علی برقی اعظمی، استاد اخلاق احمد آهن از پوهنتون جواهرلال نهرو و استاد بلرام شکلا از پوهنتون دهلی حضور دارند و با اشعار خود ما را محسوس می نمایند. در آغاز این برنامه تقدیم است یک شعر دکتر برقی اعظمی به عنوان آزادی. محفل شعر به مناسبت جشن جاودان 75مین سال آزادی هند برگزار می شود به احترام بخش دری آل اندیا رادیو. لذا من این فرصت را محترم شمرده می خواهم که چند شعر تقدیم بکنم به مناسبت جشن جاودان آزادی. قلب و جانم نثار آزادی است، قلب و جانم نثار آزادی است، بر زبانم شعار آزادی است، بر زبانم شعار آزادی است. گشت 75 سال هنوز، گشت 75 سال هنوز، جان فدا برگ و بار آزادی است، جان فدا برگ و بار آزادی است. در چمنزار کشورم هر سو، در چمنزار کشورم هر سو، روح پرور بهار آزادی است، روح پرور بهار آزادی است. خواستارم که جاودان باشد، خواستارم که جاودان باشد، هرچه نقش و نگار آزادی است، هرچه نقش و نگار آزادی است. آنچه انجام داده کشور من، آنچه انجام داده کشور من، در جهان شاهکار آزادی است، در جهان شاهکار آزادی است. نقش رضامندگان ما به جهان، نقش رضامندگان ما به جهان، تحفه یادگار آزادی است، تحفه یادگار آزادی است. نرود اعتبار آن از دست، نرود اعتبار آن از دست. آنچه برقی وقار آزادی است، آنچه برقی وقار آزادی است. شکل دیگر به مناسبت دوستان عزیز و نیک نهاد، دوستان عزیز و نیک نهاد، طالع بختتان درخشان باد، طالع بختتان درخشان باد. ختم شد اختناق و ظلم و فساد، ختم شد اختناق و ظلم و فساد. شد رها ملک ما ز استبداد، شد رها ملک ما ز استبداد. جشن 75 ساله ما، جشن 75 ساله ما به همه هندیان مبارک باد، به همه هندیان مبارک باد. هند گهواره سکون باشد، هند گهواره سکون باشد. نکند هیچ کس در آن فریاد، نکند هیچ کس در آن فریاد. خواستار است بزم بخشدری، خواستار است بزم بخشدری. هند باشد همیشه خرم و شاد، هند باشد همیشه خرم و شاد. خوب شنوندگان عزیز، اینک مسئولیت مدیریت این نشست ادبی به تحویل استاد اخلاق احمد آهن داده می شود. سلام و عرض ادب در خدمت تمام شنوندگان گرامی و محترم از طرف بنده اخلاق آهن و در خدمت همه شما به موقع و به مناسبت 75مین سال روز آزادی هند
از طرف بخش دری آل اندیا رادیو ما شب شعر یا یه مجلس شعر داریم برگزار میکنیم که خوشبختانه در این جلسه علاوه بر بنده دو شاعر بسیار فرهیخته حضور دارند. آقای دکتر احمد علی برقی آزمی که شاعر فرهیخته زبان فارسی و اردو هستند و همچنین آقای استاد بلرام شکلا که استاد زبان سانسکریت هستند و همچنین شاعر زبان سانسکریت و هندی و فارسی هستند. شروع میکنم خودم با اجازه دوستان و شنوندگان گرامی تقدیم میکنم غزلی با اجازه شما. سوختن در هجر تو اظهار میخواهد مگر، سوختن در هجر تو اظهار میخواهد مگر، عاشق تو بودم اقرار میخواهد مگر، ناز بردار تو بودم ناز بردار تو هم، آشکار چشم من اسرار میخواهد مگر، شمع سان در بزم مستان عاشقت پروانه است، شمع سان در بزم مستان عاشقت پروانه است، بهر مردن بیش از این غمخوار میخواهد مگر. خیلی عالیه. دامنش چون تر شده از خون دلهای حزین، دامنش چون تر شده از خون دلهای حزین، عشق ما را بیش از اینها خار میخواهد مگر، بر سر هر کو و برزن ما انالحق گفته ایم، بر سر هر کو و برزن ما انالحق گفته ایم، هر که شد حلاج چوبه دار میخواهد مگر، هر که شد حلاج چوبه دار میخواهد مگر، هر کسی سنگی به ما زد لب فرو بستیم عشق، هر کسی سنگی به ما زد لب فرو بستیم عشق، بیش از اینم شهره بازار میخواهد مگر، آهنا این گریه های نیم شب شد عادتم، آهنا این گریه های نیم شب شد عادتم، آه و اشک و ناله از ما یار میخواهد مگر، بسیار عالی، بسیار آه و خوب. اشک و ناله از ما یار میخواهد مگر، سوختن در هجر تو اظهار میخواهد مگر، عاشق تو بودم اقرار میخواهد مگر. بسیار عالی استاد. مریض لطف همه شما بسیار و با اجازه شما یک غزل دیگر هم تقدیم میکنم. بیت مطلع: غزل بگویم و شانه کنم خیال تو را، غزل بگویم و شانه کنم خیال تو را، نظاره می کنم از دور جمال تو را، نظاره می کنم از دور جمال تو را، به یاد چشم تو گرداب شام بی مهتاب، به یاد چشم تو گرداب شام بی مهتاب، نگاه می کنم من دیده غزال تو را، نگاه می کنم آن نگاه دیده می کنم من بسیار عالی. دیده غزال تو را، حواس من به خودم بود و خوابهای خودم، حواس من به خودم بود و خوابهای خودم،
نشد که فهم کنم بیشتر کمال تو را. بسیار عالی. نشد که فهم کنم بیشتر کمال تو را. به گوش و ذهن همه بود قیل و قال جهان. بسیار خوب. به گوش و ذهن همه بود قیل و قال جهان. ز لوح سینه ز دودیم ما مقال تو را. کتاب چشم تو را کاش خوانده بودم من. کتاب چشم تو را کاش خوانده بودم من. نخوانده ایم چرا سطری از خصال تو را. نخوانده ایم چرا سطری از خصال تو را. به عمق وجد وجودم رسید درد غمت. به عمق وجد وجودم رسید درد غمت. به روی دوش خودم می کشم ملال تو را. ممنون از لطف و محبت همه شما. الان می رسیم در خدمت آقای دکتر بلرام شکلا و از ایشون خواهش میکنیم که با غزل و با اشعار خود ما را مستفیض بفرمایند در این جلسه شعر که به موقع امریت مهوتسو و آزادی هند است. آقای دکتر بلرام شکلا. به نام خداوند جان و خرد که زین برتر اندیشه بر نگذرد. در خدمت تمام شنوندگان خیلی سلام و سپاس میگذاریم و خیلی تبریک میگوییم در مناسبت استقلال هند، جشن استقلال هند که به زودی ما داریم برگزار میکنیم و در این مناسبت شادی و خوشحالی ما چند شعر غزل نمای خودمان را پیش شنوندگان گرامی میاریم و غزل اولین که عنوانش عاشق جان باخته است من پیش شما ها می آورم. من که خود عاشق جان باخته آن کویم. من که خود عاشق جان باخته آن کویم. درد دل از چه به لالان و کران می گویم. درد دل از چه به لالان و کران واگویم. سر به صحرا نگذارم پی دیدار رخش. سر به صحرا نگذارم پی دیدار رخش. صبح رخساره او در حرم دل جویم. صبح رخساره او در حرم دل جویم. طوف بیهوده به مصباح حریم دیگران نکنم زان که به دل چون شرر آتش خویم. طوف بیهوده به مصباح حریم دیگران نکنم زان که به دل چون شرر آتش خویم. مرغ دیوان صفت در طلب غنچه خام تا کجا گریه کنان گردم اگر گل رویم. مرغ دیوان صفت در طلب غنچه خام تا کجا گریه کنان گردم اگر گل رویم. آهوی وحشی من مشک به دل دارد و باز. آهوی وحشی من مشک به دل دارد و باز. شود آزرده اگر گاه گلی را بویم. شود آزرده اگر گاه گلی را بویم. من نه سرگشته ز جادوی بتان میگردم. من نه سرگشته ز جادوی بتان میگردم. یک جهان بتکده سرگشته شد از جادویم. جستن چاره بر این درد مدام است مرا. در پی درد جهان ورنا خودم دارویم. چه نیازم به تسبیح و بت و زنار است. چه نیازم به تسبیح و بت و زنار است. من نه از طایفه مسلمم و هندویم. من در این بند جهان هیچ ندانم ماندن. چون برانم که فراتر ز جهان ها رویم.
چون برانم که فراتر ز جهان ها رویم. الان غزل دیگر. سپاسگزارم. آن ماه تر از خورشید. عنوانش است: از رنگ لباس یار پیغام بهار آید. از رنگ لباس یار پیغام بهار آید. قمری به خروش آید، آواز هزار آید. قمری به خروش آید، آواز هزار آید. نقشی ز نگار من باده سحر آموزد. در باغ چون پیوندد با نقش و نگار آید. از فیض دم مشکین حال دل مسکینان. از فیض دم مشکین حال دل مسکینان. بهتر شود از شاهان کان شاه سوار آید. آن ماه در از خورشید گر جلوه کند در صبح. در چشم نشیند نور، در سینه قرار آید. تو شاه تر از شاهی، هم مه تر از ماهی. وقت است که دل خندد، وقت است که یار آید. بسیار زیبا. بسیار تشکر از سپاسگزار هستیم استاد بلرام شغلا که از شعرهای نغز خود ما را مستفید و محسوس ساختند. خواهش میکنم الان استاد. میرسیم در خدمت شاعر فرهیخته زبان اردو و فارسی و دری، آقای دکتر احمد علی برقی عظمی، و ازشون تقاضا میکنیم که از شعر خود ما را محسوس و مستفید بسازند. آقای دکتر علی برقی عظمی. خیلی خوب. خواستار است بزم بخش دری هند باشد همیشه خرم و شاد. هند باشد همیشه خرم و شاد. هستم در انتظار تو ای جان من بیا. هستم در انتظار تو ای جان من بیا. ای رشک گلدار بیا در چمن بیا. ای رشک گلدار بیا در چمن بیا. دامن کشان مرو دل بیقرار من. دامن کشان مرو دل بیقرار من. باسط خرام ناز چو سرب و سمن بیا. باسط خرام ناز چو سرب و سمن بیا. صبر ماست در شب هجرم فراق تو. صبر ماست در شب هجرم فراق تو. ای آنکه دوست دارمت از جان و تن بیا. ای آنکه دوست دارمت از جان و تن بیا. هستم دوچار گردش آشوب روزگار. هستم دوچار گردش آشوب روزگار. زن پیشتر نهفته شوم در کفن بیا. زن پیشتر نهفته شوم در کفن بیا. ناگفتنیست آنچه گذشته به جان من. ناگفتنیست آنچه گذشته به جان من. سوز درون شریده قریب الوطن بیا. سوز درون شریده قریب الوطن بیا. روزی که زیر سایه زلفت گذشته است. روزی که زیر سایه زلفت گذشته است. همراه خود به خوشبوی مشک وطن بیا. همراه خود به خوشبوی مشک وطن بیا. برقی برای دیدن تو جان بلب شده. برقی برای دیدن تو جان بلب شده. تو هم برای دیدنم ای گل بدن بیا. تو هم برای دیدنم ای گل بدن بیا. هستم در انتظار تو ای جان من بیا. ای رشک گلزار بیا در چمن بیا. بسیار زیبا. تشکر از آقای دکتر احمد علی برقی که ایشون نه تنها این که به مناسبت جشن آزادی دو شعر بسیار خوب سرودن و همچنین غزل بسیار زیبا و نغز. الان این در نوبت دوم بند اخلاق آهن از دانشگاه جمال نیرو دوباره در خدمت هستم و با اجازه شما غزلی تقدیم میکنم. در خدمتی. لطف دارید. دلگیر شدم اما دل را نگسستم. دلگیر شدم اما دل را نگسستم من. پیمان شکست اما پیمان نشکستم.
شکستم اما پیمان نشکستم من. تنهایی و تنهایم جز با تو نمی آیم. تنهایی و تنهایم جز با تو نمی آیم. از روز ازل با تو پیمانه به دستم من. از روز ازل با تو پیمانه به دستم من. دادی دو سه جامی خوش گفتی تو پیامی خوش. دادی دو سه جامی خوش گفتی تو پیامی خوش. دارم ز تو نامی خوش ساقی تو مستم من. دارم ز تو نامی خوش ساقی تو مستم من. تا روی تو را دیدم خندیدی و خندیدم. تابیدی و تابیدم هستی تو و هستم من. تا روی تو را دیدم خندیدی و خندیدم. تابیدی و تابیدم هستی تو و هستم من. در کار جهان داری حال است و ریاکاری. در کار جهان داری حال است و ریاکاری. از کار جهان رستم بیکار نشستم من. من خسته‌ام از اینجا از سود و زیان سودا. از هرچه بغیر از تو جان را همه خستم من. هم دوزخ و هم جنت از سوی تو شد رحمت. از آتش این دنیا با بال تو جستم من. ای آهن حیرتگر ای آهن حیرتگر چون می‌گذری بنگر. آلایش دنیا را یک مو نبستم من. آلایش دنیا را یک موی نبستم من. با اجازه شما یک غزل دیگر هم در خدمت شما تقدیم میکنم. بفرمایید. سرم بریده و سرگرم جستجوی توام. سرم بریده و سرگرم جستجوی توام. که گشت رهرو مجنون به عطر و بوی توام. که گشت رهرو مجنون به عطر و بوی توام. دوباره کشته شدم روبروی چشمانت. دوباره کشته شدم روبروی چشمانت. اگر که کشته شوم هم به جستجوی توام. اگر که کشته شوم هم به جستجوی توام. بخند با دل من گریه کن به شیوه خویش. بخند با دل من گریه کن به شیوه خویش. که هر کجا بروی نیز روبروی توام. که هر کجا بروی نیز روبروی توام. هزار شهر رها کردم و به بوی شما. هزار شهر رها کردم و به بوی شما. منم که آبروی ریخته به چوب توام. منم که آبروی ریخته به چوب توام. کجا کنار میایی به گود آغوشم. کجا کنار میایی به گود آغوشم. اگر اجازه دهی شانه‌ای به موی توام. اگر اجازه دهی شانه‌ای به موی توام. مشام جان و بدن گشت تشنه لب امروز. مشام جان و بدن گشت تشنه لب امروز. قسم به لال لبت هم به جستجوی توام. قسم به لال لبت هم به جستجوی توام. سرم بریده و سرگرم جستجوی توام. که گشت رهرو مجنون به عطر و بوی توام. ممنون از لطف و محبت همه شما و دوباره میرسیم در خدمت آقای دکتر بلرام شکلا. سلام مجدد و شعر دیگر به عنوان شکست بالی را میخوانم.
ای هور ناپدید خیال محال من، ای هور ناپدید خیال محال من، ای عید خوش نوید مثال هلال من. ای هور ناپدید خیال محال من، ای عید خوش نوید مثال هلال من. ای یار گل عذار بهار کنار تو، برغنچه کی کند جگر نونهال من. ای یار گل عذار بهار کنار تو، برغنچه کی کند جگر نونهال من. بیروز روز من شد و بی ماه ماه من، روز من شد و بی ماه ماه من. در هجر خشک سال شده خشک سال من، به هجر خشک سال شده خشک سال من. این قرص نان دشمن و این قرص نان دوست، گر چشم دوختید به نان حلال من. بالی شکست داشتم و بال می زدم، تیر دیگر زدند خدایا به بال من. سپاسگزار هستم و شعر آخرین این است: ماتم لیلا. دل نبستم به کس به غیر شما، دل نبستم به کس به غیر شما، به خداوندی خدا به خدا. لب ما خشک شد ز سوز آتش، سینه ما شده است کرب و بلا. همه رفتند از این دیار غریب، کسی اینجا نمانده غیر از ما. شور مجنون لبان شیرین را باز کرده به ماتم لیلا. همه در دیده تو پنهان است عشق و شور و وفا و مهر و صفا. کاش دستی ز ما بگیرد دوست، ما کجاییم و آن عزیز کجا. هر که او دستگیر ما گردد، شب و روزش همه سحر بادا. بی تو ای عشق ما همه هیچیم، زندگی مرده است بی معنا. باز از یار خود جدا ماندیم، باز تنها شدیم ما تنها. کاش حالم بپرسد آن محبوب، کاش دستم بگیرد آن مولا. بسیار سپاسگزار هستیم استاد. شکر برای این غزل های زیبا. و الان میرسیم در خدمت آقای دکتر احمد علی برقیاز. با عرض سلام گرم و صمیمانه اینک یک غزل عارفانه را تقدیم شنوندگان عزیز ما میکنم. تو مثل شاه هستی من گدایم، تو مثل شاه هستی من گدایم. خدا را گوش کن این التجایم، خدا را گوش کن این التجایم. شدم بی خود ز خود با دیدن تو، شدم بی خود ز خود با دیدن تو. چه گویم من نمیدانم کجایم، چه گویم من نمیدانم کجایم. وجود خویش را کردم فراموش، وجود خویش را کردم فراموش. از آن روزی که با تو آشنایم، از آن روزی که با تو آشنایم. میں عرفان کشیده از نگاهت سرود عارفانه می سرایم، سرود عارفانه می سرایم. من این درد دلم را باقی گویم، من این درد دلم را باقی گویم. مسیحای زمان هستی برایم، مسیحای زمان هستی برایم. لطفت محرم اسرار گشته، ببینم آنچه را در زیر پایم. شراب معرفت بر من اثر کرد، شود برقی از آن سرشار دایم، شود برقی از آن سرشار دایم. چند شعر یک غزل تمام را به استماعتان میرسانیم. در نخل آرزوی دلم برگ بار نیست، ای جان من به هجر تو صبر و قرار نیست. ای جان من به هجر تو صبر و قرار نیست. صبر از ماست گردش لیل و نهار هجر، بر جسم و جان و تاب و توان اختیار نیست. بر جسم و جان و تاب و توان اختیار نیست. نگفتنی است آنچه گذشته به حال من،
افتاده ام به جایی که راه فرار نیست افتاده ام به جایی که راه فرار نیست در نخل آرزوی دلم برگبار نیست ای جان من به هجرت و صبر و قرار. بسیار زیبا دست مریزاد آقای دکتر احمد علی برقی. و اینجا این نشست شعری که به موقع 75مین سال روز آزادی برگزار شده به پایان میرسد و بنده اخلاق آهن از طرف تمام کارکنان بخش دری اظهار تشکر می کنم از تمام شنوندگان گرامی. تشکر از همه شرکت